گره ماورایی چیست؟ در جریان زندگی روزمره، هر فرد ممکن است با حالتها، انسدادها یا وابستگی‌هایی مواجه شود که ماهیتی غیر طبیعی دارند و از دیدگاه معنوی و انرژیکی به آنها گره ماورایی گفته می شود. این گره‌ها می توانند جریان طبیعی انرژی، احساسات یا تصمیم گیری فرد را مختل کنند و هر کدام انواع گوناگونی دارند. برخی از مهمترین این بندش‌ها شامل این موارد می شوند: 1. بندش‌ها و گره‌های احساسی و ازدواجی. این نوع از گره‌ها یکی از رایج‌ترین انسدادهای انرژی است و معمولاً در حوزه احساسات، روابط عاطفی و مسیر ازدواج خود را نشان می‌دهد. فردی که با چنین انسدادی روبرو باشد، یا میل به ازدواج ندارد، یا ترس غیرواقعی از تشکیل خانواده دارد، یا کلاً تمام مسیرهای ازدواج و رابطه بر او بسته هستند. 2. بندش‌ها و گره‌های مرتبط با موقعیت اجتماعی. در این حالت، فرد با اینکه بدذات یا شرور نیست، اما همواره سوء تفاهم‌ها باعث می شود خیرخواهی او به جذب دشمنی بیانجامد و بیدلیل با موانع متعدد در مسیر محبوبیت، پذیرفته شدن و سایر جنبه‌های اجتماعی روبرو شود. 3. بندش‌ها و گره‌های مربوط به امور مالی و شغلی. در این حالت، فرد هرچند درآمد یا پولی دریافت می‌کند، اما به دلایلی کاملاً غیر منطقی آنها را از دست می‌دهد یا حتی متوجه نمی‌شود سرمایه‌اش چگونه و کجا خرج شده است و یقین دارد که این وضعیت طبیعی نیست. در موارد شدیدتر، مسیرهای مربوط به رزق مادی یا معنوی به طور کامل برای فرد مسدود می شود و هر اقدامی که انجام می دهد نه تنها به نتیجه نمی رسد، بلکه به ضررهای بیشتری منتهی می گردد. شما ممکن است برای رفع این مشکلات به دستورالعمل‌های اسلامی یا حتی از روی ناچاری به مکاتب غیر اسلامی مراجعه کرده باشید. اما یا نتیجه بسیار کوتاه بوده و مشکلات با شدت بیشتری بازگشته‌اند، یا این اقدامات کاملاً بی‌نتیجه بوده و باعث یأس و ناامیدی شما شده‌اند. راز این وضعیت‌ها و بسیاری از بندش‌های مشابه از طریق اسکن عمیق و ماورایی توسط استاد در مکتب نورالانوار شناسایی و آشکار شده است. هر یک از این گره‌ها که بیشتر شرح داده شد، در واقع نوعی انسداد انرژی هستند و نه یک گره فیزیکی. وقتی کلمه گره را میشنویم، ناخودآگاه تصویری از یک نخ سه‌گانه در ذهن شکل می‌گیرد. اما در اینجا منظور انسداد جریان انرژی است. تصور کنید 3 شعله یا پرتوی نورانی به طور پیوسته و بدون وقفه از عالم بالا به سمت تاج سر شما میتابند. تاج محل دریافت انرژی‌های الهی و دریچه ورود آن به کالبدهای شماست. حال این 3 شعله یا پرتو ممکن است درست پیش از ورود به تاج توسط انرژی دود مانند مسدود شوند یا بدتر مسیر آنها به جای شما به دیگری تابانده شود.
به این ترتیب رزق، روزی، شهرت و سایر انرژی هایی که قرار بوده به شما برسد به دیگران منتقل می شوند. افرادی که ممکن است دوست، دشمن یا حتی غریبه باشند. علت ایجاد انسدادها و راه‌های رهایی از آنها. هر یک از این انسدادها و گره‌ها توسط یک موکل و مأمور ماورایی خاصی در دوره یا زمان مشخصی و گاهی به طور دائمی برای شما ایجاد شده است. به همین دلیل است که تلاش‌های شما برای رهایی از این وضعیت‌ها تاکنون بی‌نتیجه مانده و اثری پایدار نداشته است. علاوه بر این، در بسیاری از موارد تشخیص درستی صورت نگرفته تا بر اساس آن مسیر درمانی دقیق و ماندگاری برای رفع کامل مشکل ارائه شود. دلیل اول، خواست الهی و نقش رب در انسدادها. هیچ رخدادی در جهان چه خیر باشد و چه شر بی حکمت نیست. حضرت حق برای اجرای فرامین در زمین و هدایت تک تک انسانها و موجودات زیر مجموعه هایی دارد که یکی از آنها رب هست. هر انسان دارای یک رب است که دستوراتی را از عالم بالا دریافت می کند. این دستورات از بدو تولد تا روز مرگ در قالب یک کد صادر شده و توسط رب مو به مو اجرا می شود. بنابراین یکی از دلایل ایجاد گره‌ها و انسدادها خواست و حکمت الهی است تا فرد درس‌هایی را فراگیرد که مطابق صلاح دید حضرت حق بر او مفید است. رب هر انسان مسئول اجرای فرامین الهی در زندگی زمینی، درس‌ها، آزمون‌ها و آماده سازی روح فرد برای گذر از حیات و ورود به عالم پس از مرگ است. این رب همان روح خداگونه و دم الهی است که در کالبد بشری دمیده شده و نسخه ارتقا یافته روح فرد به شمار می رود. به عبارتی می توان گفت بستگی توسط رب به خاطر کارماسوزی و رسالتی باشد که به انسان داده شده و هر زمان که به صلاح فرد باشد و درس‌هایتان تکمیل شده باشد، این گره‌ها توسط رب باز می شوند. نکته مهم این است که برخی انسان‌ها که بسیار شرور و تاریک هستند، در مرحله پست حیوانی و مادون قرمز قرار دارند. فاقد روح و رب هستند و کالبدشان خالی است. این افراد بدون ذره‌ای پشیمانی قادر به انجام هر جنایتی هستند و از آنجایی که ارتعاش وجود روح و رب را ندارند، بستر مناسبی برای تسخیر توسط شیاطین فراهم می شود. دلیل دوم، دسته‌ای از این انسدادها و گره‌ها توسط موجوداتی از جنس آتش ایجاد می شوند. موجوداتی که توانایی دارند مسیر نور، شعاع انرژی یا پرتوی هدایت را پیش از رسیدن به تاج انرژی شما منحرف کنند و مانعی در جریان آن پدید آورند. این انسدادها ممکن است نتیجه سحر، طلسم یا اعمال گذشته فرد باشد. اعمالی که در آن به برخی موکلین یا نیروهای معنوی آسیب رسیده و اکنون بازتاب آن در زندگی ظاهر شده است. و نکته مهمی که باید بدانید این است که هیچ کدام از این امور
خارج از حیطه و نظارت حضرت حق نیست و تماماً جهت ایجاد بستر مناسب و ظرفیت و گنجایش انسان است تا در امور معنوی و ماورایی و مادی رشد کند و حتی بتواند به سمت مسیری مشخص و پربار و نورانی هدایت شود. علاوه بر اهداف ذکر شده، با پشت سر گذاشتن این سختی‌ها و مشقت‌ها، فرد کارماسوزی شخصی و اجدادی خود را تجربه می‌کند و مسیر رشد و پاکسازی روحانیش هموار می‌شود. یک ظرف فلزی گنجایش مشخصی دارد، اما ظرفی از جنس لاستیک و انعطاف پذیر برای رسیدن به حداکثر ظرفیت خود باید تحت فشار قرار گیرد و تحمل فشار را بیاموزد. آنچه حق است اقرب از حبل ورید، تو فکنده تیر فکرت را بعید. ای کمان و تیرها برساخته، صید نزدیک و تو دور انداخته. برای رفع انسدادها و گره‌ها، اذکار، قربانی‌ها و اعمال ویژه‌ای وجود دارد که پس از اسکن فرد در نورالانوار استخراج و اصلاح شده و سپس در اختیار او قرار می‌گیرد. بالاترین ارتعاش زمینی برقراری ارتباط با رب است. همانطور که گفته شد، رب برای هر فرد متفاوت از دیگری است. نام ویژه‌ای دارد و شیوه ارتباط با آن نیز مختص هر انسان است. یکی از مهمترین آموزه‌های نورالانوار تعلیم همین ارتباط با رب است. ارتباطی که سرچشمه الهام، شهود، یاری‌های غیبی و حفاظتی نیرومند در برابر آلودگی‌ها، آسیب‌ها و گره‌هاست. حتماً کانال نورالانوار را سابسکرایب کرده و برای آگاه شدن از باقی ویدیوها علامت زنگوله را فعال کنید.